در مورد این پانزیا خیلی اینا پیشرفت کردن دیگه، مثل گلد کوست و اینا نیستش. ببینید مثلا 300 نفر میشن میخوان بیان شکایت کنن از اون پانزیا، اینا حداقل 10 تا نفوذی تو اون 300 نفر دارن و اونا هم همیشه از کاتولیکتر از پاپ هم هستن، میان میگن بریم بکشیمش بدنش، بعدش یهو میبینی که میگن که بابا به جایی نمیرسه، این همه شکایت کردیم هیچ چی نشد، هیچ کجا نمیشه، قانون ایرانه و اینا پول گرفتم. اصلا وظیفهشون اینه که جمعو به یه سمتی ببرن. معمولا هم تو این 300 نفر اونی که میبینن که واقعا جدی دنبال حقش میره، میان بهش یه پولی میدن، چیزشو میخرن، چی اسم شکایتشو میخرن. حتی من مورد داشتم طرف $50,000 گذاشته بود تو این نتورک ها، بهش $250,000 دادن، یعنی 5 برابر بیشتر، که بره شکایتشو پس بگیره که اون بقیه 300 نفر اینو میبینن نرن. و اونم خیلی بیشرفی کرده و واقعا همین کارو کرده، یعنی نگفته که من شکایتمو پس